سلام، امیدوارم که حالتون خوب باشه. من حسام هستم و امروز قراره که یه لپتاپ گیمینگ از برند HP رو با هم بررسی بکنیم. HP پویلیون گیمینگ 16A232DX که خب میتونید توی شهریور ماه سال 1400 با قیمتی اولوش 27,700,000 تومان اون رو تهیه بکنید. همین ابتدای ماجرا میخوام بهتون بگم که بسیار خرید با ارزشیه، خیلی عملکرد قابل قبولی داره که حالا بعدتر برمیگردم بهش و بیشتر توضیح میدم بهتون. دو تا رقیب داره این لپتاپ، هر دو از برند لنوو هستن. یکی لنوو ایدیاپد گیمینگ 3 CLP که خب کارت گرافیکی ضعیف‌تری نسبت به این لپتاپ داره، فضای ذخیره‌سازی بیشتری داره و خب قیمتش روی همین بازه. از یکی دیگه هم میتونه لنوو S540 باشه که خب خیلی طراحی ظریف‌تری داره، سبک‌تره، ولی خب از بابت عملکرد پردازشی نسبت به این لپتاپ توی جایگاه ضعیف‌تری قرار میگیره. میتونید برید بالاتر، بیشتر هزینه بکنید، نزدیک 31-32 میلیون تومان، ولی باز هم نمیتونید یه همچین کارت گرافیکی که توی این لپتاپ استفاده شده، این 1660 Ti با 6 گیگابایت حافظه اختصاصی رو پیدا بکنید. از عملکرد اون شروع میکنم. بسیار عملکرد خوبی داره، میتونید انواع اقسام گیم ها رو به راحتی روی اون اجرا بکنید. من هیچ مشکلی رو از این بابت نداشتم. خیلی فریم ریت بالا و قابل قبول و قابل احترامی رو بهتون میده. میتونه خیلی تجربه لذت بخش رو از گیمینگ براتون به همراه داشته باشه. صفحه نمایش این لپتاپ 16.1 اینچ. اگر بخوام با صفحه نمایش‌های 15 اینچی مقایسه بکنم، باید بهتون بگم که همون 1 اینچ اضافه قشنگ بهتون حدود 7% فضای بیشتری رو میده که باعث میشه تجربه لذت بخشتری رو داشته باشین. صفحه نمایش فول HD از نوع IPS پنلش و رفرش ریت اون 144 هرتزیه. کمک میکنه که خیلی درگیر اون گیمه بشید و قشنگ لذت ببرید. فقط متاسفانه اسپیکری که برای این لپتاپ در نظر گرفته شده، درسته که کمپانی بنگ & اولافسن اون رو تیون کرده، بهینه کرده، ولی خب خیلی کیفیت قابل قبولی رو بهتون نمیده. خیلی بلندی صداش قابل توجه نیستش، ولی به نظر من بهتره که از یه هدفون استفاده بکنید که تجربه بهتری رو داشته باشید. خوشبختانه با ویندوز عرضه میشه این لپتاپ، یعنی موقعی که میخرید باز میکنید آماده استفاده است و این خیلی اتفاق مثبتیه. خب باید در نظر بگیرید که این لپتاپ رمش 8 گیگابایت و میتونید اون رو تا 32 گیگابایت ارتقا بدید. صحبت از مشخصات شد، خیلی سریع مشخصات این لپتاپ رو بهتون بگم. سی پی یوش کور i5 10300H که خب نسل 10. کارت گرافیکی اون رو بهش اشاره کردم، 1660 Ti با 6 گیگابایت حافظه اختصاصی، رم اون 8 گیگابایت. فضای ذخیره‌سازی که برای این لپتاپ در نظر گرفته شده یه SSD 512 گیگابایتیه که پیشنهاد من اینه که بعدتر میتونید اون رو با یه SSD M2 NVMe تغییر بدید که سرعت بالاتری رو داشته باشید. صفحه نمایشی که بهش اشاره کردم 16.1 اینچیه و البته روشناییش تا 300 نیت افزایش پیدا میکنه که کمک میکنه به راحتی بتونید با لپتاپ کار بکنید. باتری اون 3 سلولیه که چیزی اولوش 3-4 ساعت دووم میاره که خیلی شگفت انگیز نیست. و البته وزن این لپتاپ که مقدار بالاست، 2.3 کیلوگرم وزن این لپتاپه که خیلی پورتابل نیستش. برمیگردم به عملکرد این لپتاپ. خب همونطور که بهش اشاره کردم انواع اقسام گیم رو به راحتی روش اجرا میشه. از بابت تهویه هم باید بهتون بگم که خب یه مقدار گرم میکنه، مخصوصا توی کلیدهای جهت میتونید این گرما رو بیشتر حس بکنید، ولی اونقدری نیست که بخواد اذیتتون بکنه. خوشبختانه سیستم خنک کننده‌ای که برای لپتاپ در نظر گرفته شده اینجوریه که هوا رو از پایین میگیره و از پشت تخلیه میکنه به واسطه دو تا فنی که توی این لپتاپ قرار داده شده و این اتفاق به خوبی میفته و قشنگ لپتاپ خنک نگه میداره. از بابت صدایی هم که اون فنا تولید میکنن، خب صداشون شنیده میشه، ولی پیچ ساوندش یا اون فرکانس صدایی که داره خیلی مثل سوت نیست که بخواد بره روی اعصابتون و اذیتتون بکنه. این اتفاق مثبتیه که راجع به این لپتاپ افتاده. خیلی گزینه خوبی هم میتونه برای مهندسا باشه، کسایی که کارهای مهندسی رو میخوان با لپتاپ انجام بدن به خاطر اون سخت افزار قابل قبولی که توی این بازه قیمتی داره. مثلا بچهای معمار که خب نرم افزاری که اجرا میکنن خیلی کارت گرافیکی رو درگیر میکنه، این لپتاپ میتونه گزینه خیلی خوب برای اونا باشه. حتی میتونید برای تولید محتوا یا ادیت ویدیو و عکس هم روی این لپتاپ حساب باز بکنید. باز برمیگردم به همون توان پردازشی. خیلی رنگ‌های دقیقی رو این صفحه نمایش بهتون نمیده، ولی از بابت اینکه هیچ مشکلی رو نداشته باشه و لگ نزنه و خیلی نرم و روون اون نرم افزار اجرا بشن، خب واقعا میتونید روی این لپتاپ حساب بکنید.
و نکته آخری که راجع به عملکرد این لپتاپ می‌خواستم بهش اشاره بکنم اینه که با توجه به سی پی یویی که تو این لپتاپ قرار گرفته به راحتی میتونید ویندوز 10 اورجینال اون رو به ویندوز 11 ارتقا بدید. ممکنه برای بعضی سوال باشه که خب این اتفاق به راحتی تو این لپتاپ میفته. میرسم به طراحی این لپتاپ و خب اولین تستی که انجام میدیم با یه دست واز میشه یا نه و خب به راحتی این اتفاق میفته. قشنگ خیلی لولای قرص و جونداری برای اون در نظر گرفته شده. خیلی حس خوبی رو منتقل میکنه این ماجرا و خب اولین چیزی که به نظر میرسه کیبوردمونه. خیلی کیبورد خوبی داره، رنگ سبز استفاده شده، خیلی فونت قشنگی هم داره. 4 تا کلید W, A و S و D یه حاشیه سبز رنگ دارن که اونها رو یه مقدار متمایز میکنه و یه سری چراغ LED در نظر گرفته شده برای دکمه‌های مختلف، برای پاور باتن، برای دکمه کپس لاک و البته برای دکمه میوت که خب اون چراغ LEDش نارنجی رنگی ولی خب متاسفانه برای نامپد چراغ نداریم و شما متوجه نمیشید که کی نام لاک روشنه و یا خاموشه و میتونه یه مقدار اذیتتون بکنه. یه نکته منفی دیگه ای که راجع به این لپتاپ وجود داره کلیدهای جهت هستن که کلید بالا و پایین به صورت فشرده دیزاین شدن که برای لپتاپ گیمینگ یه مقدار عجیب به نظر میرسه ولی خب کلیدها خیلی ترافل خوبی دارن، قشنگ عمق خوبی رو طی میکنن و حس خوبی رو از تایپ کردن با این لپتاپ میتونید داشته باشید. از طرف اون کلیدهای نامپد هم خیلی گندن و دسترسی بهشون خیلی راحتی. یه ترک پد بزرگ هم در نظر گرفته شده، ممکنه که اثر انگشت رو به خودش جذب بکنه اما کار کردن باهاش خیلی آسون و راحته. دو تا نکته هم می‌خواستم بهش اشاره بکنم، این که نه سنسور اثر انگشت داره و نه از ویندوز هلو پشتیبانی میکنه که بتونید یه ورود امن رو به این لپتاپ داشته باشید. با یه پسورد رو ست بکنید و با اون این ورود رو انجام بدید. و نکته دوم راجع به بکلیت این کیبورد که میتونه تو لول های مختلف تنظیم بشه، اونم سبز رنگه و خب خیلی زیبا میکنه، مخصوصا وقتی نور کمه کار کردن با این لپتاپ خیلی حس لذت بخشی رو منتقل میکنه. برمیگردم به پورت هایی که برای این لپتاپ در نظر گرفته شده. سمت راست پورت HDMI رو داریم، یه دونه پورت USB رو داریم، درگاه اترنت و البته یه دونه پورت USB تایپ C که از دیسپلی پورت هم پشتیبانی میکنه. جک هدفون رو داریم و درگاه مموری SD که خب خیلی میتونه کمک بکنه. سمت چپ پورت شارژ رو داریم و یه دونه USB دیگه که میتونید گجتاتون رو به وسیله این پورت USB که سمت چپ این لپتاپ قرار گرفته شارژ بکنید. به نظرم پورتایی که برای این لپتاپ انتخاب کردن نسبتا کامله. میتونست یه پورت USB تایپ A دیگه هم داشته باشه ولی خب همینجوری هم به نظرم پورتاش خوبه. میرسم به وبکمی که برای این لپتاپ در نظر گرفته شده. HD کیفیتش خیلی آنچنان بالا نیست ولی خب میتونید مکالمه‌های نسبتا خوبی رو، مکالمه‌های ویدیویی نسبتا خوبی رو باهاش تجربه بکنید. در نهایت باید بهتون بگم که این لپتاپ انتخاب خیلی خوبیه، خیلی عملکرد پردازشی قابل قبولی داره برای گیمینگ که عالیه، واقعا حرف نداره. دو تا ایراد داره، یکی باتریمونه که خب یه مقدار زود خالی میشه و نکته دوم وزن بالای اون. اگه این دو تا رو قلم بگیریم بسیار خرید با ارزشی و من اونو به همه اون کسایی که میخوان توی این بازه قیمتی هزینه بکنن توصیه میکنم. خیلی ممنونم که این ویدیو رو تا انتها تماشا کردید. انتخاب شما برای لپتاپ گیمینگ چی؟ حتما توی کامنت ها بنویسید. اگر این ویدیو رو از طریق پلتفرم یوتیوب تماشا میکنید حتما این کانال رو سابسکرایب بکنید و زنگوله کنارش رو هم بزنید. خیلی ممنونم که نظر میدید، کامنت میذارید و امیدوارم که این اتفاق یه روند ادامه دار باشه. مرسی.